بسم الله الرحمن الرحیم. ما در درس قبلی ملتی دایمنشنال اری را خوانیم. ملتی دایمنشنال اری به چی معنی؟ که تیبل به شکل تیبل یا به شکل ماتریکس وقتی که ما معلومات چی میکنیم ذخیره میکنیم. ماتریکس درست است؟ ببین در دیتابیس هم شما اگر ببینید به طور مثال ما میایم در اینجا ما دیتابیس داخل دیتابیس تیبل ها را براتون نشان میدم که به کدام شکل دو معلومات ذخیره شده. ما میایم در اینجا MySQL -u root -p and then show databases and این دیتابیس به نام مارنینگ است. show tables درست است. بیایم تیبل ببینیم که چطور است. select static from account اینمی تیبل است. اینمی تیبل اگر شما ببینین به شکل جدول است، نه یک جدول یک تیبل است. این یک جدول ما روها داریم و کالم ها داریم. مجموعه روها را که ریکارد برش میگه و کالم ها که فیلد برش میگه. صحیح است؟ این را ما یک تیبل میگیم. اگر خواسته باشین به شکل جدول معلومات ذخیره کنین یا نشان بدین شما باید از ملتی دایمنشنال اری استفاده میکنید. صحیح؟ به طور مثال اینمی معلومات است. این شما بیارین در فرانت اند نشان میدین. در جاوا در فرانت اند یعنی نشان میدین یک جدول برای رزومه سازین شما. ما اینمی جمعیم. اینمی را شما ببینید اینجا یک مثال است. ما چطور یک تیبل ساختیم. نیو ریکارد اند ریکارد. ببینید در اینجا شاید باشه. شما ای را یک دقیقه ببینید. این هم یک جدول است. میبینید این را ما ساختیم. خب معلومات از کجا آوردیم؟ از این همی تیبل. خب شاید تیبل نباشه دیگر تیبل باشه. اما یک تیبل است که از اونجا معلومات میگیریم از طریق لوپ و اره میگیریم و در اینجا نشان داده میشه. خلاص برای ما کد کردیم. ببینید شما این هم اینجا select static from record تمام ریکاردها را نشان بده. در اینجا باز ببینید ما چی را گرفتیم؟ ملتی دایمنشنال اری گرفتیم. فهمیده شد؟ ملتی دایمنشنال اری است. خب در اینجا ما برش معلومات نمیتم. از کجا میگیره؟ از RES از طریق RES از دیتابیس میگیره و او را به دست میاره و ذخیره میکنه پس در I و در J که ملتی دایمنشنال اری است. صحیح است؟ ما اری دا کجا گرفتیم؟ داخل لوپ وایل لوپ و فار لوپ. اینمی وایل لوپ به خاطر رو است. رو اینمی روها برای ما میگیره و ذخیره میکنه. و فار لوپ که است این به خاطر کالم ها هستن. اینمی کالم ها. یعنی ما اگر میگم یک را نشان بده آیدی نمبر 1 اینجا ببینید شما اینمی آیدی نمبر 5 است. نه کدام کالم کدام رو است. روی اول کالم اول بطور مثال یا تو گفته میتونیم که ایندکس 0 برای رو و ایندکس 0 برای کالم 0 درست است. من در میجاره بسته میکنم و این هم اگزیکت بسیار نشان دادم که با کدام شکل شما میتونید یک دیتابیس به شکل تیبل معلومات چی کنید ذخیره کنید. درست؟ حالا اینمی ملتی دایمنشنال اری است. ما چطور میتونیم در این معلومات ذخیره کنیم؟ چند رو هستند؟ 4 و چند کالم هستند؟ 5. 4 در 5 ما یک تیبل هم میسازیم. درست؟ بیاید در اینجا ما برش میگم که چی را میگیریم؟ ما برش میگم در اینجا که یک فار لوپ میگیریم. درست؟ فار این فار شد موضوع این آی مساوی به 0 یا ایتو میگیریم. خواه اینت رو مساوی به 0 رو کوچک مساوی است به چند رو ها داریم 4 تا به کجا میره؟ تا به 3 میره و رو پلس پلس. باز ببینیم ملتی دایمنشنال اری است. آل یک لوپ گرفتیم به خاطر اینیشیالایزیشن یا در رن تایم قیمت میتا د ملتی دایمنشنال اری. یعنی ببینید یک لوپ است به خاطر که به رو اشاره میکنه. صحیح است؟ و دیگه لوپ باید ما بگیریم به خاطر کالم.
یعنی لوپ اول که است برای رو اشاره میکنه و لوپ داخلی که است برای کالم اشاره میکنه. این در صفر رو صفر کالم بین نمیجا end کال مساوی با صفر کال بمانه کالم صحیح است. کال is less than or equal to 4 چرا که 5 تا کالم هستن. بارزو ما چی میگه برش کال پلس پلس بارزو بادی لوپ درست است. حالا ببینیم ما ببینیم در نمیجا برش چی میگم. ما از طریق اینپوت آبجکت کلاس اسکینر از این طریق ما به سالری در کدام اندکس نمبر رو اندکس نمبر کدام است برای رو کدام لوپ گرفتیم کدام فار اینمی فار یا دو فار اول نه اینجا ما کامنت هم نشته میکنم فار لوپ فار روز ببین اندکس نمبر اشاره میکنه اینجا برای هر اندکس نمبر. حالا شما دو اندکس نمبر دارین مگ دو اندکس نمبر داریم یا رو او یا کالم دلته براشه دلته به رو اندکس نمبر ورکه چې څه کېده رو ویریبل کې د صفر او د کالم اندکس نمبر په کال کې ده دلته براشو کال ورته ولي سمی کالن دې کې معلومات اخلم دې کې معلومات ذخیره کوم د کوم زینا د انپوت ډاټ چې باید واشه نیکست ډبل در تایپ اره چی است؟ دبل است. ببینید باز براتون میگم ما سلری ملتی دایمنشنال اره داریم که 4 روها 5 کالم داره. یک لوپ گرفتیم به خاطر تعداد روها از 0 تا به 3 که 4 میشن 4 روها میشن و یک لوپ گرفتیم به خاطر کالم ها که از 0 تا به 4 یعنی رو از 0 تا به 3 که 4 میشن و کالم ها از 0 تا به 4 که 5 میشن یعنی 4 اینمی 4 روها هستند 5 تا کالم ها هستند. رو که است بخاطر رو اندکس نمبر ذخیره میکنه در رو صفره اندکس نمبر بخاطر رو و در کالم هم صفر اندکس نمبر است. اینجا ما گفتیم که کالم اندکس نمبر رو که صفر است و کالم که صفر است بالا اندکس صفر صفر در سالری اره ویریبل از کجا قیمت بگیره از یوزر بگیره باید ذخیره کنه. دو اندکس نمبر ما مشخص کنیم یک درست است. آل بین بخاطر اوتپوت چی بکار میکنیم صرف سیستم میگیریم امیر ما کاپی میکنم اوس موږ بیا نستد لوپ اخلو ښه دې موږ نستد لوپ په یو لوپ داخل کې بل لوپ که چا سوال نو کا چې ته ولې نستد لوپ نه استفاده کوي نو ملټي ډایمنشنل اره لرو ځکه ملټي ډایمنشنل اره په خاطر ملټي ډایمنشنل اره شما از نستد لوپ استفاده میکنید او دا بالا از نستد لوپ به خاطر انیشیالایزیشن بود قیمت ورکوي ورته ملټي ډایمنشنل اره ته او دا چه کوي دا موږ ته پرنٹ کوي بیا نمی رو را تغییر میتم ښه آر چرا که د بالا هم رو است اینجا هم رو است کنفیوز نشین د اینجا ما صرف آر نشته میکنم خلاص و کالم صرف سی چرا که جدا لوپ هستن جدا هستن ویریبل هم جدا هستن جدا هستن بین آر و سی صرف ایرا اینپوت نمیکنم این بار چی میکنیم پرنٹ میکنم ایرا درست system dot out dot println یعنی جبین باز بالا اندکس صفر صفر باید قیمت پرنٹ کنم واضح ده کنه ده ګوره موږ ملټي ډایمنشنل اره لرو صحیح څلور په پنځو کې څلور روګانې پنځه کالمونه څلور روګانو لپاره موږ اولنی لوپ واخیسته د پنځو کالمونو لپاره موږ دویم داخلي لوپ واخیسته nested loop داخل رو کالم میں nested شد د input از یوزر ما قیمت میگیریم بالای اندکس رو و اندکس کالم ما قیمت میدیم که صفر صفر هستند بار اول اینجا باز کالم اضافه میشه کالم یک میشه رو بازم صفر است صفر و کالم یک باز صفر و کالم دو صحیح است باز رو صفر و کالم سه باز 4 خودی 4 اندکس نمبر که چند میشه 5 میشه باز رو پلس پلس میشه رو بیشتر صفر بود آل یک شد یک کوچک از 3 است باز کالم صفر شروع میشه باز یک صفر یک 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 دو یک سه یک 4 باز رو پلس پلس رو باز 2 میشه اندکس 2 باز کوچک از 3 است باز شروع میشه 2 صفر چرا که کالم از صفر باز شروع میشه
دو صفر دو یک دو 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 سه دو چار. باز چند میشه رو؟ سه. سه اندکس نمبر روی چهارم است. سه از سه کوچک است نه خیر مساوی است بله. باز میاد سه صفر سه یک سه دو سه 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 چهار. ختم. باز پایین میاد دیگر لوپ ما گرفتیم قیمت‌هایی که از طریق نمی لوپ ها در مولتی دایمنشنال اری ما ذخیره کردیم او را براتون پرینت میکنه. میگه سیستم دات پرینت الین پرینت کو چرا سالری بالا ایندکس صفر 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 و صفر کالم بالا زو این دیمی ایندکس برای قیمت کی است او را پرینت کو بریم. درست؟ و صفر یک صفر دو صفر سه صفر چهار. باز رو پلس پلس میشه یک میشه یک کوچک سه است بله. باز میاد یک صفر کالم صفر باز شروع میشه یک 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 دو یک سه یک چهار. باز رو پلس پلس دو شد دو کوچک سه است بله. باز کالم صفر شروع میشه بله. دو صفر دو یک دو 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 سه دو چهار. باز رو پلس پلس سه شد رو سه سه کوچک است نه مساوی است بله. کالم صفر شروع میشه تا با چهار. باز میگه سه صفر سه یک سه دو سه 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 چهار. پرینت میکنه. درست است؟ حالا بین نمیجا اینجا باید یک خب بین رن فایل میگه قیمت نشته میکنه. حالا باید حساب میکنیم اینجا. خب است که خودتان نشته کن صفر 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 رو صفر کالم. باز هم صفر رو کالم یک. درست؟ باز صفر رو کالم دو صفر رو کالم سه اندکس سه انتر. باز روی صفر کالم چهار اندکس انتر. روی اینجا نو شروع شد یک یک صفر یک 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 دو یک سه یک چهار. باز روی سر. درست؟ اینه تو پیش می تا با کجا آخری آدرس چی است؟ آخری اندکس نمبر چی میشه؟ آخری اندکس نمبر باید چی؟ نه چی شه پورا हुआ है को स्वयं रो को इंडेक्स नंबर रो कब इंडेक्स वाला दरे जरूर अब तो रस से चार हाँ से चार است دلته چې رو ختم شي باید ماته د سیو خې چې رو ختم شي لګ سپیس دی ورکی کنه فاصله دی ولري په خاطر فاصله پیش د کی ما قیمت وې ته بعد ازو کې پرنٹ شوا پیش اس پرنٹ کدن نه جما یک سیستم میګری سیستم ډاٹ آوٹ ډاٹ پرنٹ الن. درست است؟ داخل از یک لاین میگیرم اینا متوجه شید. درست؟ آل بین رن فایل ما قیمتا رو برش میتو اول وقتی که پرینت شد چند شد برای ما معلوم نیست چرا که زیاد هستن به این شکل. پرینت در کجا شد؟ در این میجه اینه به خاطر پرینت است این به خاطر اینیشیلایزیشن شد. اگر به شکل جدول بیایی این برای ما وجولا میگه به شکل جدول چطور پرینت کنی میره به شکل جدول شد ها میشه استاد فاصله میتونیم کجا؟ پایین از لوپ داخلی است لوپ بیرونی است اینه میجه ما چی میگم؟ به شکل جدول یک رو بیا باز روی بعدی بلاین جدا میشه استاد رو خلاص میشه بریک میکنیم وقتی یک رو خلاص کنیم استاد بعد از کدام لوپ؟ لوپ داخلی است آفرین بعد اینه میجه دلتا بیا واخر. خب دیگه چیز هم هست اینجا پرینت الین اسیر چی کنیم؟ ختم پرینت میگیریم دسی دی راشی و چهار رو بیا شروع کیږي او زل لاین بریک نو رو چته شروع کیږي د پرینت وخت کې د دې لوپ د بعد په دې لوپ داخل کې دلته وراشي ته ولیکئ چې سیستم ډاٹ آوٹ ډاٹ پرینت الین صرف فاصله باشه صحیح است مشکل نیست. رن فایل اوس کې به ورته ورکو بزم ما دبل گرفتیم اچ اشاری را دادیم
صحیح است. این اشاری چی را آمد؟ 11.0 از دبل است. تو که اشاری نمیتی او جدا گپ است، لیکن این باید با حیث اشاری بشناسه. حال فاصله باشه بین کالم ها باز چی کنیم؟ بریک دیگه نپیوار چرته؟ نه اگر صحیح ده زن در رو راغله زم در فاصله لک برابریش. فاصله بزرگ کی میتبرش؟ ها؟ در اینجا در بین از دوستاله یه را کالکتریت میکنیم درست؟ سلش تی همون درست؟ حاله بین ده سنگه شو حاله بین حال درست شد نه؟ ببین به شکل جدول ما پیشتر مرتب دیتابیس نشان داده بودم. اگر معلومات میگیرین یا ذخیره میکنین ملتی دایمنشنال اری. ولی ملتی دایمنشنال اری از کدام لوپ استفاده میشه؟ هر لوپ که باشه لیکن به شکل نستد باشه. به شکل نستد باشه. درست است؟ مشکل خود نیستی. آسان است. ببین در آینده اگر شما چیزا میسازین همون کانسپت است. از امی روش استفاده میکنید. صرف شما شیوه روش استفاده چطور بشه بخاطر چی؟ این مهم است. شما باید این را فهمیده باشین درست؟